سلام، خوش اومدین به ویدیوی جدیدم. میخوای بدونی هیچ سرمایه پول در بیاری؟ این روش میتونه زندگی تو تغییر بده. خیلی ها فکر میکنن برای شروع کسب درآمد حتما باید پول داشته باشن، اما اینطور نیست. امروز قراره بهت نشون بدم که چطور بدون سرمایه پول بسازی. تا آخر ویدیو بمون که یه نکته مهم برات دارم. روش اول، کار آنلاین. یکی از بهترین روش‌ها برای کسب درآمد بدون سرمایه همون کار آزاد آنلاین. تو میتونی مهارت‌هایی مثل تایپ، ترجمه، طراحی گرافیک، ویرایش ویدیو یا حتی مدیریت شبکه‌های اجتماعی رو یاد بگیری و بعد تو سایت‌هایی که تو دیسکریپشن میزنم پروژه بگیری. خیلی از فریلنسرها بدون اینکه حتی یه ریال خرج کنن از این طریق به درآمدهای عالی رسیدن. حالا به نظر خودم هم زیاد مهم نیست، چون که این روش خوب نیست. خب روش دوم، یوتیوب بدون چهره. شاید باور نکنی ولی هزاران نفر دارن با ساخت ویدیوهای یوتیوب، اونم بدون اینکه چهرهشون رو نشون بدن، کلی پول در میارن. تو میتونی ویدیوهای فکت جالب، داستانهای واقعی، بررسی محصولات یا حتی محتوای انگیزشی بسازی. فقط کافیه یه ویدیو ادیت ساده یاد بگیری و یه آهنگ بدون کپی رایت روش بذاری. اگه مستمر ادامه بدی درآمد دلاری منتظرته. اینو خیلی ها جدی نمیگیرن، ولی بچه‌ها من خودم چند تا کانال دیگه دارم، این یعنی دومی کانال من. روش سوم، فروش محصولات دیجیتالی. یه راه دیگه برای کسب درآمد بدون سرمایه فروش محصولات دیجیتاله. مثلا میتونی کتاب الکترونیکی بنویسی، یه قالب طراحی کنی یا حتی یه دوره آموزشی ساده ضبط کنی و توی سایت هایی مثل جامرود بفروشی. هزینه تولید این محصولات تقریبا صفره، اما میتونن برات درآمد دائمی بسازن. روش چهارم، همکاری در فروش. حتما دیدی تو بعضی سایت ها لینک خرید این محصول رو میذارن و میگن از این لینک بخرید. این همون افلیت مارکتینگ. تو میتونی محصولات سایت های مثل آمازون یا دیجیکالا رو تبلیغ کنی و بابت هر خریدی که از طریق لینک انجام میشه پورسانت بگیری. اگه یه پیج اینستاگرام، وبلاگ یا حتی کانال یوتیوب داشته باشیم، روش میتونی منبع عالی و درآمد پولی داشته باشه. روش پنجم، مدیریت پیج‌های شبکه‌های اجتماعی. کلی بیزینس هست که نمیتونن وقت بذارن و پیج اینستاگرام یا تیک تاکشون رو مدیریت کنن. اینجا تو میتونی وارد بشی، یاد بگیری، محتوا درست کنی، تولید پست‌های جذاب و تعامل با فالوورها. من میتونی به عنوان این مدیر شبکه‌ای اجتماعی پول خوبی در بیاری. خیلی از این کارها رو میتونی حتی از طریق گوشی انجام بدی. خب اینم از روش پول درآمدن بدون سرمایه. حالا نوبت تو، بگو کدوم روش رو بیشتر دوست داری، یا شاید روش دیگه ای بلدی که تو این لیست نبود. تو کامنت ها بنویس. راستی اگر از این ویدیو خوشت اومد یادت نره لایک کنی و سابسکرایب رو بزنی تا ویدیوهای بیشتری ببینی. ممنون. فعلا.